چطور بچه‌ها؟ درود بر شما. داشتم مثل ویدیو می‌دیدم، بعد دیدم که تیر لیست از مارول رایوالز هست. اینطور بودم که چرا نه، خیلی وقت تیر لیست درست نکردم. به نظر میتونه فان باشه. من تا الان بخوام بهتون بگم چقدر بازی کردم، 251 ساعت بازی کردم. اینجوری نبوده صفم باز باشه، بازی کردم. او هر دو تا سیزن 0 و سیزن 1 بیشتر از پلت 2 رو نزدم تا الان و فکر نمی‌کنم واقعا به دایموند بتونم برسم. نمیدونم، من کلا تو ام شوتر همیشه پلت استاک بودم. منتها اصلا قرار نیست سوار اسکیل و اوپی بودن کرکتر اونجور چیزا بشم. بحث فان بودن کرکتره و اینکه من با کدوم کرکتر بیشتر حال میکنم فعلا توی این 251 ساعت. چون 10 ساعت اولی که مثلا من و اوجم با هم بازی شروع کردیم یه فقط داشتیم قور میزدیم، جوری که این چیه دیگه، چه جوری اولت یک نفر 6 نفر رو میخوره همه رو میندازه بیرون، بابا یارو ساپورت what the fuck جف. بعد الان میبینیم که اصلا اون چیز او پی هم نیست. البته خیلی راحت میدونیم که اوکی، من با مگنیتو خودم شید میدم، ولورین یه کلیک راست میزنه، دش میکنه، زنده میمونه. خیلی کلا چیزها شکل متفاوتی خودشون نشون دادن. از اون طرف من بازی رو دوست دارم از این نظر که من هیچ خیلی مثلا ممکن لیستش اینطوری باشه، بلک پنتر من میذارم دی، خیلی بنادم که اگه چرتی و واسه 1000 نفر دیگه اینطور باشه که اس و کاملا به شکل اون مایندستی که طرف داره، پلی استایلی که داره، چطور میتونه به درد تیمش بخوره و این میتونه همه جا باشه. مثلا اگه ما پانیشر رو در نظر بگیریم، از نظر آی کیو که استیر، همیشه آی کیو پانیشر پلیرها استیر، ولی خب میتونی مثل ریپر پلیش بدی، میتونی مثل بسچن پلیش بدی، همه جوری میتونی پلیش بدی. هم هیت اسکنه، هم پروژکتایل، هم تورت میذاره، تورتش ای او ای میزنه در این که پروژکتایل، هم با گرپلش جابجا، اصلا خیلی کیت داره. من ترجیح همین بودی برای اینکه مثلا بتونم این ویدیو رو در بیارم صرفا فقط با فان بودن باشه. اینکه چقدر هر کرکتر رو پلی دادم هم مهمه و میتونم بهتون بگم که حالا نگاه میکنم عکسشو میذارم توی صفحه، ولی میتونم بهتون بگم که هر کرکتر رو حداقل 10 ساعت پلی دادم و به نظر من تایم کافیه. بعضی کرکترها رو اوکی کمتر، مثلا 3 ساعت اینا. فقط دو تا کرکتری که 18 دقیقه پلی دادم مثلا خوشم نمیاد، معلومه قرار برن اف تی، ولی مثلا خب الان کرکتر استیر از نظر او پی بودن. ولی کلا آره این بازی رو حال میکنم که نمیشه گفتش مثلا این کرکتر اوپی نیست، کاملا به پلیره و اگر اون کرکتر نمیتونه مچو در بیاره، آره ممکنه کانتر و این حرفا هم باشه، ولی احتمالاً اسکیل ایشیه. و خیلی هم حال میکنم با این قضیه که رول کیو رو اضافه نمیکنن. چند تا نکته دوست دارم تو این ویدیو بگم. همون بهتر که رول کیو رو اضافه نمیکنن، خیلی نتیجه های مثبتی توش دیدم، مثل اونه که لیگ اف لجند کلا آپشن اف اف نداشته باشه. اصلا کاملا همه چی عوض میشه، مایندست پلیرها عوض میشه، سبک پلی دادن عوض میشه، خیلی چیزها عوض میشه. حالا این بازی هم رول کیو نداره و به واسطه رول کیو نداشتن من خودم چیزهای مختلفی رو امتحان کردم که شاید تو 500 600 ساعت اوورواچ پلی دادن امتحان نکرده بودم و اینطوری که چقدر حال میده این رول، چقدر مثلا فشارهای خودشو داره. هرچند که خب تو لیگ اف لجند هم چیزی اگه مثلا کسی پلی داشت مشخصه، رول‌های مختلف که پلی میدید تازه میفهمید اونا چه بدبختیایی دارن، اونا چه ادوانتیجایی دارن. بعد که رول عوض میکنید به نسبت دیس ادوانتیج یا ادوانتیجای اونا میتونید خودتون ادجاست کنید. چیز اینجوری نمیخوام بهتون بگم، ولی دوست دارم راجع به این چیزا صحبت کنم. دوست داشتم بیشتر راجع مارول رایوالز ویدیو درست کنم و چون نکردم و تو مخم داره میره، یه سری چیزا رو همینجوری دارم میچپونم تو هم و کنار هم قرار میدم. حالا راجع به این 250 ساعت و کلا شکل تجربه‌ای که باهاش داشتم بیشتر صحبت می‌کنم، راجع به یه سری چیزای دیگه، مثلا که راجع به اوورواچ هم باید صحبت کرد. این ویدیو میخوام به صورت تیر لیست باشه و بس، چیز دیگه نه اونه. و اینکه آره رول کیو که گفتم هم بهتر که رول کیو نداره، امیدوارم نداشته باشه. اوپی بودن کاراکترها هم که به نظر من عالیه، اصلا هم چه بهتر که روی بالانس سوار نشن تا اون حد و اینطوری باشه که آقا اوکی، من اتفاقا چون نمیخوام چیز خیلی بالانسی باشم، خیلی ایده های خلاقانه و متفاوتی رو امتحان میکنم. مثلا پورتال دکتر استرنج محول اینجوری میرن که گیم پورتال هم پورتال داره دیگه، این چیه مثلا آقا تو توی یه گیم مولتی پلیر این شکلی داری پورتال میگیری، اصلا پاسیبیلیتی هایی که توی این بازی با پورتال هست و سطح فام بودنه کاملا یه لول دیگه است. استاتر زیاد دارم میکنم من دیگه تاک و اینکه چیزام هست دیگه، یعنی شما رنگ در دایموند بالاتر بره میتونی بند کنی، اون لول برسه که پلیرها از نظر مکانیکلی تو لول میکرو و ماکرو بدونن که با کاراکتر میتونن چیکار کنن یا فلان چیز چقدر واقعا اوپیه،
اوکی تو نمیتونی مینیجش کنی بند، ولی حالا ادم دی تیر اصلا حال نمیکنم. اولتش رو اینجوری هم که اگه مثلا ادم تو تیممون باشه، با اینکه ساپورت های مچی نمیشن به نظر من ترجیح میدم لوکی بردارم و اینطوری باشم که you peasant these humans نمیدونن چطوری از اسلحه‌هاشون استفاده کنن. let God handle this. حالا چرت و پرت مسخره بازی برین راتیشو بذاریم کنار. ترجیح میدم مثلا اولت ادم خودم بگیرم تو یک پوزیشن و موقعیت خیلی خوب بزنمش و اونطوری مثلا تیمو نجات بدم. ادم پلیر دیدم ولی بازم اینطوری هم که جز اولتش مثلا من پلی خاصی ازشون نمیبینم. آره یه سه جا خیلی خوب میتونی شیلد بدی، مثلا استارلورد اولت میکنه بعد ادم یه شیت همه رو میده اصلا دمیج نمیخوری. کی میتونه این کارو بکنه؟ لونا نمیتونه اینجوری نگه داره، خیلی ساپورت نمیتونه نگه داره. پس بازم بگم به نسبت اینکه من میتونم باش پلی بدم یا نمیتونم یا چقدر مثلا فانه یا فانی، واقعا فان نیست. بلک ویدو رو اصلا نمیدونم خیلی با ویدیو میکر او باش فرق میکنه. من ویدیو میکر رو باش دوست داشتم و لذت بخش بود با اینکه اونقدر پلیش نمیدادم و اینطوری بودم که یک سری جاها نیاز من اینو بیارم و می آوردم و خیلی حال میداد. ولی بلک ویدو این بازی اصلا نمیتونم باش چیز کنم. یعنی اولتش که آره اولتش یه سه جا میتونه خیلی خوب باشه، بخاطر اینکه وقتی اولت میزنه شاید واسه خودش اونقدر خاص به نظر نیاد، هرچند بازم خوبه اسلو میکنه و تو میتونی هیت کنی اگه ایمت گاد باشه. اصلا خب همین الان ویدیو هست دیگه، من ثابت میکنم بلک ویدو کار میکنه و طرف انقدر خوب بازی میکنه که عالی. ولی اگر مثلا یه تیمی داشته باشی بخواد کمبو کنید و اینا، بلک ویدو هم چیزا خیلی خوبه. جمع شدن دور هم یه اسلو میزنی 1000 تا کمبو رو اونا میتونی بزنی، اصلا جابجا نمیتونن بشن. مخصوصا که یک سری ابیلیتی ها باعث میشه که موبیلیتی یک سری کاراکترها کلا کنسل شه. مثلا اگه اشتباه نکنم استورم وقتی اولت میکنه تو اولتش باشی فرال لیپ نمیتونی بزنی ولی دش کلیک راست رو میتونی بزنی. ولی خب آره اونقدر خوشم نمیاد. بلک پنتر گاد، من کلا تو اکثر بازی کاراکترهای موبیلیتی محور رو دوست دارم، پس بای دیفالت بلک پنتر رو باید دوست داشته باشم. این کاراکتر سرعتی و با دقتی میتونه باشه. دایو کردن همینجوریش یک مسئله عجیبیه. فاندامنتال دایو شما بدونید مثلا 3 تا کلا نکته کلیدی بیشتر نداره، ولی بازم یه سه جا خیلی سخته و اینکه بتونی مثلا توی رنک بالا یا یک چیز یه جایی که مثلا پرشر روشون کمه توی یک سطح کامپتیتیوی که بالانس ازت بهترن بتونی یک پلی درست با بلک پنتر داشته باشی، کاملا ورق برمیگرده. اینطوری نیستش که مثلا پادکست دیگه برنگرده، ولی خب بحث اون لذت هست دیگه. میگم اون تیلس فانه، بحث اینکه بدینی مثلا چرا دارم مثلا یه سری کارگرها اولت میزنی مون نایت، مثلا یه سری جا با مون نایت اولت میزنن میمیرن، اینجوریه که اوکی. ولی تو با بلک پنتر 3 نفر میکشی، اون فیلینگ کشتن اون گاد تیر خیلی خوبه، خیلی لذت بخشه. بعد کمبوش خیلی باید کاملا با ظرافت و با دقت بازی کنی. کیتش هم به نظرم خوبه، با اینکه کیت کمی به نظر داره ولی خیلی پلی استایل متفاوتی میتونه داشته باشه. یعنی تو دائما میتونی مثلا هایگرند رو بگیری بعد رو هوا دشتو بزنی، ایتو بزنی و به نسبت اون مثلا جابجا بشی، یا میتونی بگی نه من دشم مثلا خیلی باش بهتر چیز میکنم، میتونی کاملا جابجا کنی. تنها دلیلی که کم پلی شدن اینه که من به معنای واقعی کلمه یک سری جاها اصلا منتال بریک داون میگیرم بازی، خیلی اذیتم میکنه از نظر اینترنت آن اپتیمایز بودن و مشکلی هم نیستش که بگم فقط من دارم، یوتیوبرهای بقیه هم میبینم اینا اونا هم دارن، پس اینطوری هم که فقط مشکل من نیست، ولی مثلا مشکلی که من دارم داره خیلی شدت میده بهشون. اون قضیه پینگ و پکت لاس و اینترنت قطع میشه، بیا برو با ایرانسل و موس واسه خودش 360 میزنه، اونی که موس که اصلا میزد قطعاتو قطع میشه. من این موسم حسین بهم داده، دمشم گرم، کلی مرسی بوس، ولی این موسم مشکل خودش شده و به شکل خودش اذیت میکنه. مثلا اینجوری هم که یه سا کارگرس نمیتونم بردارم، اینجوری که بذار یه ذره اون چیز کمتر بشه، ولی خیلی دوستم، خیلی با بلک پنتر حال کردم. هالک ایتیر کاراکتر اوکیه، خیلی میتونه ایمپکت فول باشه، تو دائما میتونی بپری اون تو به عنوان یه تانک سنگین هوی بپری اون تو ساپورت 3 تا مش بزنی بمیره، بعد دوباره اسپیس تو 24 هولد کردی برگردی سمت تیمت. کیتش اوکیه، کیت عجیب و غریبی نداره،
ولی مثلا کارکتری نیستش که به نظرم اونقدر برای من فان تو پلی باشه، یا حداقل فعلا اونقدر پلی سال به خصوصش رو پیدا نکردم. اون شکلی که من باش پلی دادم مثلا یه سری جا خیلی سیچویشنال برش میدارم و باعث میشه وین بگیرم، بخاطر اینکه اینطوری هم که اوکی ما تانک میخوایم و یه تانکی میخوایم که من اینجوری نباشه که فشار بیارم بهشون و صرفا به خاطر خطا و پوزیشنینگ بد ساپورتشون، مثلا اگه بگی مگنیتو هم دکتر استرنجن، به جای اینکه کسی که جلو رو بزنم اون پشت ساپورت رو بزنم. حالی که عملا اینجوریه که نه، من وایسادم جلو. آره بیا برو رشته کلام پرید، ولی کلا چیز دیگه، کلا خیلی توی یک سری موقعیت رو به درد بخوره. این ماب ابیلیتی فوق‌العاده‌ای داره که دیگه جزو بهترین هست دیگه. اینطوری نیستش که مثلا بگی فانه، ولی با ولورینش خیلی فانه. ولورین اینجوری که هیت میکنی اون وسط و اگه درست بازی کنی هالک و ولورین به نظر میاد که تیم ابیلیتی عجیب و غریبی ندارن، ولی تو 2 فرال لیپ داری به ولورین میدی. اگر هالک تو دقیق پرت کنه تو صورت یکی، تو بلند میکنی طرفو و میتونی برش گردونی سمت تیم، خیلی کمک میکنه. خیلی چیز عجیب و غریب و خوبیه این که 2 تیم ابیلیتی هم داره، باز تو بی تی نگرش میداره ولی اونقدر برش نمیدارم. اینطوری هم که اگه مثلا میخوام چیز کنم یک پلی سال به خصوصی داشته باشم، مثلا اوورواچ دیگه، مثلا اوورواچ یه سری کاراکترها هستن که شاید کارآمدتر باشن، ولی واسه هم اینطوری بود که اگر مثلا گنجی هست، هانزو هست، این هست، اون هست، چه می‌دونم یه سری کاراکتر دیگه هست که دوست داشتم، من نمیگم شاید چون واسه اوورواچ هم تیلیس درست کردم بعد این همه سال، ولی یادم نمیاد، نمیدونم چرا اینجوریه که وقتی این کاراکترها هست خب نمیخوام اون پلی بدم، ولش کن. و حال که همچین چیزی کاپیتان امریکا رو سی تیر، یعنی کیت خوبی داره، 24 میتونه بدوه، ولی کاملا یه دنیای دیگه از طرف اصلا یه چیز دیگه بازی میکنه. نه پلی استایل پلیرهای خیلی خوبش رو دوست دارم، تا 500 مثلا نگاه میکنی کپ رو چجوری پلی می‌کنی، اینجوریه که ولش کن. نه توی لو ایلو اونقدر کمک میکنه و مثلا اینطوری که من کپ بردارم میتونم بازی عوض کنم. اتفاقا این کپ برداری بازی خراب میکنه کاملا، چون اینجوریه که یه موقعی مثلا توی لو ایلو آره کار میکنه، میری بین 3 نفر و به جای اینکه برن سمت ابجکتیو وای میسن با تو درگیر میشن، ولی سادگیش همینه که بغل من رد شو و دمیج دیگه سرجن کمه یا حالا هر چیه، مثلا یارو اینجوری که بغل رد میشه ولم خودش رو زنده نگه داره، تو هم اینجوری که I can do this all day I can do this all day. اصلا خوشم نمیاد از عدم و اینا، شاید حتی کمتر، ولی کلا چون تانکو بیشتر هستم اینجوری هم که باید، یعنی از نظر فام بودن واسه میتونه نیستش که از بلک ویدو کمتر فام باشه، از عدم کمتر فام باشه، ولی دی تیر بذارم. تانک کلا چون اوکیه و لذت میبرم از اینکه نشون بدم آقا تانک باید اینجوری بازی کنی، اینطوری میتونی چیز کنی، باید فضا درست کنی واسه تیمت، چطوری میتونی هول بدی. مثلا که اصلا تو ناخودآگاه یه سری پلیرها حالا به ایلو فرق میکنه، ولی مثلا لو ایلو اینجوریه گولد استاک باشید حتی پلت هم باشید اینجوری که هول میدی جلو میرن عقب و من اینطوری که بابا نگاه کن چقدر ساده است، هول بده جلو دبلیو استراتژی و حتی کاپیتان آمریکا باشی هم تا یه حدی میتونی کارو بکنی، ولی خب پلاکن دگر از اون چیزای تریکیه، دمیجش خیلی خوبه، اولتش واقعا خوبه، منتها یه سری جا توی لو ایلو جواب نمیده، بخاطر اینکه انگار تیمتو داری پوزیشن میکنی و اینطوری که آقا با روی این اولتی که من گذاشتم بیای جلو و نمیاد. یعنی من تا الان توی این 300-400 تا مچ خیلی سخت دیدم که مثلا یک کلاکندگی توی کامپ هم میگم واسه من کلا دارم کامپ میزنم و اینطوری هم نیستش که بگم مثلا دارم ترای هارد میکنم، کامپ واسه من مچ نرماله، چون من اینطوری هم که آقا تو یه سطحی داری مثلا سطح گلد، خب کامپ بزن 24ی نهایتش گلد گیر میکنه دیگه، همین گلد استاک میشی چون مچ نرمالت همونجا بازیت میکنی، یه دست میبازی یه دست میبری، خواستی بهتر شی اوکی اون موقع برو تمریناتو بکن، کارتو بکن، کار در میاد. چون مخصوصا که توی این بازی خیلی 0-1 مچ میکینگا و کویک مچ یه دنیای دیگه است، کاملا یه دنیای دیگه است. مثلا همین اصلا کویک مچ اصلا فان نیست تو این بازی، اصلا فان نیست برای من، اصلا خوش نمیذاره، مگه اینکه مثلا بخوام برام مسخره بازی در بیارم، یعنی بگم اینکه اصلا قرار نیست مثلا حریف کاری بکنه، نه اشکال نداره. و هم تو کویک مچ هم تو کامپ خیلی گساجا 0-1، یعنی تیم تو کاملا خوبه، نهایت 2 تا پلیر بد داری، تیم حریف کاملا بده یا تیم تو کاملا بده و نهایت 2 تا پلیر خوبی که هست، اگه برفرض بگیم تو باشی چون تو به صورت ثابتی خوبی برفرض و مثلا تیم میتد، بازم نمیتونید کاری بکنید و تیمیه دیگه، بازی تیمیه، لیگ اف لژند نیست بگی من لین خودم رو گرفتم، نمیشه. ولی حالا بحث اون کلاکندگه خیلی چیز خوبیه، یعنی اولا که اتوماتیک ایمه، هم دی پی اسش هم ساپورتش،
ولی وقتی میری رو کلاک و کلیک راست رو میزنی، اگه اشاره کنم از که بازیش نکردم دقیقا اینجوری هم که کلیک راستش بود، کلیک راست رو میزنی و هر اولتی هر چیزی برای یک لحظه کامل تیمتو نجات میدی و اوه مای گاد خیلی خوبه. یعنی از اون چیزاییه که من لذت میبرم، یعنی کاملا حس میکنم که ایول من هر با اینو برمیدارم میدونم چه ایمپکتی رو تیم میتونم بذارم و راحت بی تیره. خب کاراکتر دیگه ای دارم که اینجا قرار پر کنم که اینو میگم بی تیر، ولی کاراکتر فانیه، کم پلیش میدم، اینجوری نیستش که مثلا جزو اولین آپشنام باشه. کاراکترهای دیگه ای رو بیشتر دوست دارم، ولی آره خیلی کلا اوکیه. ولی خب دکتر استرنج راحت ای تیره، خیلی تانک خوبیه. یعنی اصلا کاری نمیخوام بگم پرواز میکنه، شیلدش خوبه، شلاق میزنه، شلاق زدنش هم فانه. حتی پورتال به تنهایی که اگه برای من ایتی میکنه اینقدر که کارهای مختلف میشه باشه، یعنی تمام این پاسیبیلیتی هایی که داره، کمکی که به تیم میتونی بکنی و اولتش هم خیلی مهمه. ولی تو اصلا همینجوری پورتال میزنی 20 ثانیه دم در نگرش میکنی. یعنی چی؟ یعنی چی 20 ثانیه حد در رفت تیم من پورتال زدم؟ از اون طرف میتونی اسکاوت کنی، میتونی پورتال بزنی نگاه کنی ببینی چه خبر. آره تانک نمیکنی بیسیکلی خب، ولی اولش خیلی موقعیت بهتری میتونید داشته باشید نسبت به ایلو و همه اینا، هم خیلی پوزیشنینگ بهتر و همه اینا رو میتونید هندل کنید و خب مهمه دیگه. اگر خیلی مثلا هاردکور بازی نکنی خیلی حرکت میشه بازی. جدا از همه اینا آقا من دوست دارم کانتنتاشو، دوست دارم، یعنی لذت بخشه. یعنی هر چی ازش نگاه میکنم خب یه بخشی از این کاراکترها هم اون کانتنتیه که به تو ارائه میده دیگه. چقدر میتونی باشه وقت بگذرونی و چیزایی که نگاه میکنی مثلا لذت بخش باشه. من کپتن آمریکا تا میماش هم لذت نمیبرم، اینجا که میبینم اینجوری هم که اوکی باش یه صدا عقابی و آمریکا و گروت عالیه، قشنگ یه بازی دیگه است. یعنی فورتنایت داری پلی می‌کنی خب اینجوریه که بیلد بذار من اینو بیلد کنم. کاراکتر تریکیه به خاطر اینکه خیلی راحت میشه، اینشو دوست دارم، خیلی راحت میشه اسپم وال داد، ولی با دقت که بازیش کنی فوق‌العاده است. یه چیزی داریم اسم لاین آف سایت LOS. خب من دیگه اینا رو یکی یک توضیح نمیدم. شما گروت پلیر بد که داشته باشی اینطوری میکنه که خب من دیوار رو میذارم به دیوار دمیج میدم که دیوارم 2 تا دمیج بده به تیم حریف. خب تو وقتی حریفت کامل باکس نکرده باشی، تیک تاک که نیست، این تیک تاک پلیرها میرن تو مخ آدم بابا. مثلا تا وقتی حریفتو باکس نکرده باشید بیشترین دمیج نمیدی با تانک، پس به درد نمیخوره. LOS تیمتو خراب نکن، LOS اونو خراب کن. خب آقا تانک اومده جلو، پشتش دیوار میکاری، تانکو بزنید. اوله بسم الله رو تانک فوکس میکنی و تانکو میزنی، به خاطر اینکه LOS انمی رو کامل میگیره. اینجا نمیتونی بری، جامپ نداری، بیا واسه یه تیک چوب میکنه. خیلی چیز عجیب غریبه، خیلی چیز ولی خیلی فانه باش پلی دادن. حالا جدای از گروچ بودن و این حرفاش، هر کاراکتر دیگه بود فکر کنم با من کار نمی‌کرد. این تاثیر داره گروچ بودنش، ولی دقیقاً همین کیت ها رو می‌داشت لذت بخش بود. اینکه تو بتونی اینقدر با دقت یه نفر رو باکس کنی، بتونی LOS رو بگیری، بتونی یه نفر رو می‌بینی به تیمی که بلد نیست تارگت اسپسیفیک کنه. این کنترل رو من خوشم میاد من از این قضیه که من به تیمم بگم آقا الکی اسپم نده، یا داری اسپم میدی بذار من یه حرکتی بزنم که حداقل بزنیم اینو بعد دوباره تارگت عوض کنیم. حال میکنم با گروه، حال میکنم، موبیلیتی خاصی نداره، خیلی کونده. از اون تانکایی نیستش که مثلا الان جلوتر میگم باش حال کنم اون شکلی، ولی یک بار نشده من گروت بردارم و فان نداشته باشم باش. دمیج خوبه، کیت اوکیه و ایتس فان. هلا نمیدونم کاراکترهای هیت اسکن یه سری جا خیلی یه جوره، یعنی واقعا میتونه بورینگ باشه. هلا کیت خیلی خوبی داره، اولت خیلی خوبی داره، 30% از سیزن 0 نرف شده. با این حال بازم اصلا ببین یه سری کاراکترها هست هر چقدر نرف کنی حتی ژانرش هم مهم نیست، تو ژانر موبا بریم، تاکتیکال شوتر بریم، این بریم اون بریم، وقتی یک سری کیت کاراکتر داره و اون کیت رو داری در نظر میگیری که چطوری کنار هم قرار میگیره و چه پلی استایلی داره اینا، هر چقدر دمیج اینو بیاری انقدر باید بیاری پایین که دیگه هیچ کی پلیش نده، که خب قطعا این کار نخواهی کرد و باید یه میانگینی داشته باشه و توی اون میانگینه خیلی کاراکتر خوبیه هلا، ولی فان تو پلی نیست. من هر بار برداشتم به بهونه این بوده که مثلا یا تیم ابیلیتی تو رو لوکی رو بگیرم
یا اینجوری بوده که آقا ما الان یک هیچ اسکن خوب نیاز داریم و مثلا من اون اعتماد رو به خودم دارم که اینو بردارم 50 تا مثلا کیل قراره بگیرم چون همینقدر کرگر بولشتی. اصلا خیلی چیز عجیب غریبیه. اون کلاغ که میشه یه خطی میره و تو چند لحظه ببین اصلا مهم نیستش که یه سری هلا پلیرها رو میبینید شاید بخاطر اینکه بدن کلاغ رو میزنه تو دیوار و اینطوریه که من تو دیوار گیر کردم کنسلش هم نمیکنم، ولی یه سری هستن اینجوری که نه من تو شلوغی میزنم بعد خودم ریپوزیشن میکنم یا بخاطر اینکه یه لحظه طرف من نمیبینه، طرف تو شلوغی اینجوری که یه کلاغ سیاه با اونم چجوری میخواد ببین استان داره اصلا بم میندازه رو طرف، بم که حالا من خنجرش که میمونه و بعد یهو دمیج همش خوبه ولی اونقدر فان تو پلی نیست کلا، چون من دی پی اس بیشتر پلی میدم خب از کلاکن دگر رو چیز حس کنم باید جلوتر باشه برام، ولی بیتیه آیرون فیست بر من راحت سیه یا حتی دی هم میتونه باشه، کرکترش دوست دارم باش پلی بدم ولی یه مشکل خیلی بدی باش دارم به خاطر اینترنت هم یا هر چیزی که هست. کرکتر فرض کن ما یه تارگت A داریم و شما آیرون فیست هست، شما این تارگت A رو میخوای بزنی، وقتی اینجایی خب یه اتک که میدی هیچ اتفاقی نمیفته، وقتی اینجا باشی نه تنها اوتو ایم میکنه کرکتر تو هول میده خودش رو به سمت تارگت A، این هر اتکی که میگی داره خودش رو هول میده به سمت اون حریف. به خاطر اینترنت من انقدر آزار دهنده میشه انقدر مزخرف میشه که آیرون فیست واسه من یک چیز آنفان آنبربل میشه. خب تجربه که تا الان باش داشتم سی تیره، یعنی کپ فان مثلا کپ واقعا فانتره دیگه چیکار کنم، ولی ادم سامهاو باز در حدم فان است. حالا بازم این پروسس پله دارم ولی خب آیرون من اولش مثلا سیزن 0 رو میگفتم اس تیر بود ولی الان بی تیر و پلی دادن باشم واقعا اذیت میکنه. از هلا ولی فانتره. خب جدا از اینکه دمیج ای او ای و اینو داره خیلی دمیج خوب میده، تونکو رو ذوب میکنه، اولتش هم که جارویس کلیپ داد کانتنتاش اس تیر، یعنی هر چیزی اس تیر ولی تو سیزن 1 به خصوص. الان در نظر بگیرید من سیزن 1 رو دارم در نظر میگیرم، تا الانم 100 ساعت پلی دادم فقط سیزن 1 رو میگم که بی تیر به خاطر اینکه اولش یه بخشش به خاطر این لذت بخش بود. این گیم یه عادتایی داره به یه سری پلیرها میده که من خیلی راضیم. اکثرا گیمرها بالا رو نگاه نمیکنن، حتی پایینم یه سری جا نگاه نمیکنن، من خودم یه سری جا نگاه نمیکنم، اصلا دقت نمیکنم بازی میرم پازلی پایینمو نگاه نمیکنم که در هست برم اون تو، خب یا بالا رو نگاه نمیکنم که یا ابجکتیو بالاست که سر همون. خب اون استیر بودنش اونجا از احمقانه بودن چیز بود، خب همینجوری الکی فانش میکنه، ولی الان جهنمه. یعنی اول یارو بالا رو داره نگاه میکنه بعد میاد پایین رو نگاه میکنه و من اینجوری هم که برادر at this point به نسبت تمام کانتنت های استیری هم که ازش هست everybody hates Tony، یعنی انقدر لور اکیوریت در آوردن که یکی تونی برمیداره اینجوری که این ایگویست کاله bro stop I'm getting bullied stop like واقعا آزار دهنده است استیج پلی دادن باش دیگه، واقعا اذیت میکنه ولی سیچویشناله. بازم از اون کاراکترایی که یه سری خیلی کار آمده خیلی به درد میخوره، ولی الان اولتش هم دقت کنید ملت فهمیدن چه کانتر کنن اینا، باز دقیقاً چیز دیگه اونقدر چیز چی استیر. یعنی یه چیزی که من دوست داشتم مثلا بگم سر این ویدیویی که قرار درست کنم اینه که آقا یه چیزی که خوشحالم از مارول رایوالز اینه که جدا از اینکه عقبه مارول رو داره و از همون روز اول کلی کانتنت ازش در اومد به خاطر اینکه عقبه مارول رو داره و گیم خوبی هم بود، این بود که درجا دونست اون اورجینال کانتنت یا اورجینال فان خودش رو هم داشته باشه. یعنی جفت هیتلر مثلا، یعنی چی آقا کانتنت هایی که از جف میاد تمام الان مغز برین راتیم داره میمای جف بر من باز تکرار میکنه و اینجوری هم که oh my god that was funny. ولی با اینکه به نظر میاد چیز عجیب و غریبی نیست ولی یک سری جاها خیلی بازم متش کمک میکنه. تو میتونی اصلا تیم خودتو بخوری. ببین اینو دقت کن، تو یک موقعیتی هستی نمیتونی پوش بدی، نمیتونی پفین کنی، خب و اولت جف خیلی خوب نگه میداره، یعنی خودشو خیلی خوب نگه میداره و جدا از اینکه خودشو خوب نگه میداره حریف یه سری جا معمولا فکر میکنه تو فقط حریف قراره بزنی دیگه، تو در یک موقعیت طلایی تیم خودتو میخوری میندازی تو پوینت یا یه پوزیشن درست، یه کارایی میشه باش که میگم یک پاسیبیلیتی هایی داره این گیم که واقعا اینجوری هم oh my god this is so fucking good.
ساپورت خوبیه، خوب ساپورت میده، خوب دی پی اس میزنه. کاراکتر گوگلیه، کلا کاراکتر گوگل مگه میشه استیر نذاشت؟ دن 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 زهر مار زهر مار. دی پی اس خوب میزنه، خوب ساپورت میکنه. اولتش هم خیلی خوبه، خیلی حس خوبی میده وقتی تو میتونی 6 نفر رو با هم بگیری و اینجوری بری پایینش. خیلی چیز عالیه. لوکی دوست دارم استیر بذارم، استیر واقعا استیر مثلا ته شاید بذارم، به خاطر اینکه هیل دادن باش اذیته بر من مثلا اینجوری هم که خیلی سخت باش هیل میدم، نه اینکه نمیخوام هیل بدم اینجوری هم که آقا من ریلودم طول میکشه، اگر من اون 3 تا زهر مرامو نذاشته باشم و 3 تایی نزنم خوب هیل نمیدم و شیفتم هم که مثلا میتونم بذارم هر 10 ثانیه است. من یه ساپورت دیگه نیاز دارم، اگه اون نباشه یه سری خیلی کار سخت میشه. ولی جدای از این که میشه مثل اسپای تیم فورترس 2 بازی کرد که یکی از کاراکترهای محبوب من بود تو این مدل، چقدر عشق میکردم با اون کاراکتر، مثلا که کلا خوش شبیه یه نفر دیگه میکرد و تو حالا بعد اینجوری که خب من با شما بعد مثلا میرفتی تو ساید رد بازی میکردی لا من دارم میزنم یهو برمیگشتی. خیلی خوب تیم فورترس 2. جدا از اینکه میشه این حرکت رو زد مثلا بری های چی کلا سیستم بازی میتونی عوض کنی، مثلا بری های چی مثلا موقعی که تو ترکیب یکی تانک 2 تا دی پی اس و 3 تا ساپورت میتونی با لوکی کاملا بری اون پشتشون و مثلا اون یک تارگت به خصوص رو نمیگم در جا ولی خیلی خوب و راحت میتونی حذف کنی. از اون طرف شیفتش جدای از اینکه ملت بالا رو نگاه میکنن پایین رو نگاه میکنن سنگای لوکی رو نمیزنن کاری ندارم، اصلا ربطی فان فاکتور نیست، اینش فانه که از اولت لونا یهو مثلا اوپی تره باکتره آیرون من اولت بزنه، حداقل الان اینجوری تو سن یک حداقل الان آیرون من اولت بزنه همه تو شیفت لوکی باشن هیچکی نمیره، ولی مثلا تو به لونا بزنی لونا میمیره. خیلی شیفتش کمک میکنه، اما چی بهتر از اولتش؟ من ویگو توی لیگ آف لژند همینطوری دوست دارم، به خاطر اینکه اینطوری هم که اون نالجی که تو از کاراکترها داری، ببین این اتکش خیلی مهمه. یعنی اگر این اولتش رو لوکی نداشت مثلا شاید حتی بی تیر میشد، اولتشه که کارو در میاره. تو میای به بازی نگاه میکنی فاکینگ 11 تا کاراکتری که میتونی سلکت کنی و ببین کدومش به درد میخوره و خیلی موقعیت شناس و درست دستت بخوره به اوت یکی دیگه، بعد اوت لونا بزنی بگی حالا میتونی خیلی موقعیتی کاراکتر درست چیز کنی انتخاب کنی و اون نالجی که از گیم داری برفرض بگیم آقا تو ایمت خوبه همه چیز خوبه باکی هم کلی بلدی، مثلا ما میگیم باکی هم مثلا کاراکتر سر یا اصلا میگیم لوگان دارن، آقا لوگان دارن، لوگان رو کپی میکنی تانکو برمیاری ریج پر میکنی یه اولت 4 نفر رو میکشی و اینجوری که that's how you do it. خیلی خوبه اولتش، خیلی خوبه، 12 ثانیه نگه میداره یا بیشتر و اولت کاراکتری که تو کپی میکنی در لحظه پره. یعنی چی؟ مثلا کلیپ من دیدم اولت مون نایت کپی کرد، اولتشو زد تو کمتر از 12 ثانیه دوباره پرچه دوباره زد اولت مون نایت. من اینجوری خیلی چیز عجیبه. لونا ساپورت خیلی خوبیه، فان پلی دادن باشه بر من فان نیست. آره از اینا کمتر فانه ولی سی نمیذارمش، واسم فان نیست، ولی مثلا کاراکتر باز از اون چیز سیچویشناله که به نسبت موقعیت آره واقعا استیر خیلی کمک میکنه، حسانش خیلی خوبه، دمیجش خیلی عجیب و غریب خوبه. اگر بتونی تو با این کاراکتر درست پلی بدی اصلا این ساپورتاش خوبه که یه اشتباهی که اوورواچ داشت بعد بازم بعد راجعش ویدیو درست کنم و حتی مورفروز انگار به نظر تو یاد دارین که هر کاراکتر انگار همه کار میتونه بکنه. خب و این باعث میشه که یک نفر پیش خودش بگه من ساپورت برمی‌دارم دی پی اس پلی میدم، نه آقا ساپورت بعد ساپورت خب. ولی خب نکته اینه که اگر یک ساپورتی داره دی پی اس پلی میده مشکل کاراکتر نیست، خب یه فرقیه، مشکل پلیره که فقط داره دی پی اس میکنه. تو میتونی هم ساپورت کنی هم دی پی اس تو بزنی، خیلی خوبم بزنی و به موقعیت بجاش بزنی. ساپورتی نباشی که جلوی همه باشه بعد بیفته دنبال آیرون فیست، بعد آیرون فیست خوشو گیری کنه بعد بمیره، بعد امروز یه مچ بدی باخی هم اون وقت. ولی آره ساپورت خیلی چیزیه، صرفا حال کنه واسه فان ترن، مثلا اینا واسه فان ترن، اینجوری نیست که این فان نیست. خب این بخش کلا فانه، اس ای بی کلا فانه، لونا هم فانه. اولتش برای من خیلی خسته کننده است، مثلا یه اولت بیجا میزنم واقعا اینجوری هم که اوکی تیم بیاید 12 سال برقصیم دیگه چیکار کنیم.
ماجیک فانه ولی ای تیر میذارم به خاطر اینکه نمیدونم هر چقدر پلیراشو نگاه میکنم، کمبوهاشو نگاه میکنم، هر جور نگاه میکنم اینجوری هم که یه چیزی داره نمیگیره. نمیدونم چرا و چطور کجا اون کلیک نمیخوره که بره استیر، برای که بره استیر اون کلیک نمیخوره. ولی هر شکل دیگه من کلیک رو دوست دارم. فازشو دوست دارم، وایبشو دوست دارم، کیتشو دوست دارم. اینجوریه که اوکی من یه لحظه میرم تو پورتال کاملا آن تارگتبل میشم، میتونم خودم رو ریپوزیشن کنم، میتونم که بنازم رو هوای کمبو عجیب غریب بوش بزنم. حتی اون شارژ میکنه با کلیک راست میزنه، اصلا تو با اون میشه کمبو مختلفی داشته باشی. مثلا بگی ملت این کمبو رو میزنه، من این کمبو رو میزنم. خیلی حرکت جالبی باش میشه زد. و فیمیل گاتس حداقل دیگه ای تیر دیگه فان. مگنیتو واقعا باش حال میکنم، حس میکنم مثلا اس تیر یا تهش باشه یا ای تیر اولش باشه. اولت خیلی خوبی داره، خیلی انگار از اون چیزایی که میس بدی واقعا ایتس آن یو. یعنی من هر بار میسادم اینجوری که تقصیر خودم بوده. مثلا حتی حریف کاری نکرد، اصلا یه سری نمیتونن اولتتو کنسل کنن، هیچ کاری نمیتونه بکنه. اینجوری که چیکار کنم؟ ولی اولتو خراب کردم، خیلی جا خراب کردم. ولی وقتی میتونی با اون دقت بازی کنی، نه حریفو میتونه بندازه عقب، شیلد میگیره، 1000 تا زهرمار رو چیز میکنه، اصلا کاریزماست. من سیگما اوورواچ هم دوست داشتم، ریلیز می اووریزت ملودی و اینجوری هم که مگنیتو یه سجا فانتره. مثلا مگنیتو یه سجا فانتره، یا شاید مثلا من دیگه خیلی اوورواچ دارم تو ذهنم خراب میکنم، ولی هر کیتی که داره خوبه. شیلدی که تو به تیمت میدی یه سجا عشق میکنه. من همین امروز اصلا یه من که زدم لوگان بودم و اینطوری بودم که آقا برمیگشتم عقب، هر بار این گفت اینجوری الان میمیرم، مگنیتو تو تحت دنبالم اومده بود اینجوری که من تو رو نگه دارم، یه شیل بهم میده اینجوری که مای گاد مای من پایین حد میتونه کمک کنه شیلدش. آره اوت دمیج شیلدش بد میشکنه، ولی خب فقط تنها چیزی که اذیتم میکنه که چرا نمیتونه پرواز کنم. یعنی یه چوسه، یه دابل جامپی، یه شیفتی مثل دکتر استرنجی، نمیگم کامل پرواز کنانه اصلا، ولی یه سر جا خیلی یه جوریه که نمیدونم صرفا میتونی کنتر بیای پایین. آقا بذار من یه چوسه میدم منطقیه دیگه، زیر پام آهن میذارم، یک دو قدم میام بالاتر. اینش اصلا تو کتم نمیره. و به نسبت مگنیتو یه چیزی یادم افتاد، اینم خیلی باحال میشه تو مارول رایوالز اد کنن، که بیاد بگه اگر مثلا من مگنیتو هم جلوم ولورین افتاد، من به جای که تیم اپ ابیلیتی بگیرم، مثلا یه ابیلیتی دیگه میگیرم که اوکی جلوم ولورینه، من میتونم یه ابیلیتی اضافه دارم ولورین رو پرت کنم عقب، یه ذره پرتش کنم اینور اونور، به خاطر اینکه ولورینه، به خاطر اینکه تو بدنش فلان زهرمار داره. ولی آره کاراکتری که خیلی فانه باش پلی دادن، انگار خیلی کاراکتر نمیدونم چی it's elegant، میدونی، یعنی خیلی با دقت میشه، خیلی خوب میشه هولشون داد، خیلی خوب میشونی ساپورتتو نگه داری، حتی میتونی یه لحظه برگردی ساپورت رو نگاه کنی، یک کلیگراس بزنی یا رو شوت کنی 2 کیلومتر عقب‌تر، هم 2 کیلومتر یعنی 5 متر پرت کنه عقب‌تر، و خب یه دمیج خیلی خوبی هم میده ولی برش، یا اصلا اینجوری باشه فیر مگنیتو ساپورت رو نجات بدی بعد اینور رو چیز کن. من باش حال میکنم، خیلی با پلی دارم باش حال میده. پانیشر، یعنی من با پانیشر چه مشهایی که الکی نبردم، خیلی چیز عجیبیه. مثلا واقعا میتونی مثل ریپر پلی بدی، کاش میتونستی مثل ریپر پلی بدی، چون واقعا مثل ریپر نیست. اون قضیه بسشن بودنه هست، گرپله هست، خیلی تریک میشه باش زد. هم شاتگانر داریم میتونی میری بزنی، هم رنجش خیلی خوبه. بعد تو چند لحظه هر انمی تو دیدت باشه، دیدت بره، میبینی طرف داره چیکار میکنه، اصلا خیلی چیز عجیبه. ولی اینجوری هم هر بار، یعنی هر بار من پایینش برمیدارم حس کنم آی کیوم کم میشه، اصلا شلت میکنه، از اون کاراکتری که برمیداری شلت میکنه. و اصلا من خوشم نمیاد از این قضیه، اصلا خوشم نمیاد، دوست ندارم اینجوری باشه گیم. ولی اگر رو باش پلی بدی، با دقت باش پلی بدی، دیگه اصلا میتره. اینجوری که این چه چیز عجیب و غریبیه، یعنی تو خوب پلی بدی اینجوری که این 3 نفر هدشات، بعد اولت دوباره پر میشه، اینقدر سری میتونی اولت پر کنی، مخصوصا با تیم اپ راکون که وحشتناکه. ولی با اینها اصلا مثلا فان پلی نیست. منتیس یا ته ای تیره یا بی تیر اولشه، خیلی پلی دادن باش فانه، از اون کاراکتراییه که اصلا زورت میکنه و باید یاد بگیری باهاش.
که تو نمیتونی همه رو هیل بدی. اون یک نفری که نیاز داره اون انتخاب کن اسپسیفیکلی فلانی رو هیل بده. خب اولت خوبی داره، دمیج خوبی میده، اسلیپ ایوی داره و تو راحت مثلا یه کرکتر 250 اچ پی رو با یه اسلیپ میتونی بکشی. من اینطوری هم نه که اسلیپش بکنی بعد مثلا یک تیپ بزنی بمیره، نه منظورم اینه کمبو بزنی انیمیشن. من هر موقع میگم مثلا با این کرکتر میتونی این کارو بکنی، سعی میکنم تو لول سطحیه مثلا در نظر نگیرم، کمبوهاشون رو در نظر بگیرم، تریکاشون در نظر بگیرم، انیمیشن کنسل فلان فلان فلان. الان مثلا خود منتیس هم یه کمبو و انیمیشن کنسلی داره، تو میتونی اونو بزنی یا از اسلیپ در نیومده 2 تا هیت فقط اونجا بزنی، یکی هم جلوتر بزنی، اصلا خیلی چیز عجیبه. ولی کلا پلی دادن باش فانه و اینجوری هم که هر بار من اینو پلی میدم میتونم کاملا حس کنم که چه پکی دارم میذارم و به طرز احمقانه نه خب منطقیه. تو وقتی اولت میکنی چون دمیج هم میتونی بدی، اولتش خیلی واسه من حس بهتری تا اولت لونا داره، چون خودم دمیج بوست میگیرم و خوب میتونم بزنم. مثلا یه موقع اولت میزنم خودم 3 نفر میزنم، چون که خب تیمو ولش، نه اینکه مثلا هیلشون ندم ولی اینجوریه که وای نمیسم صرفا هیلشون بدم و وای نمیسم بزنن وقتی نمیزنن، وقتی موقعیتشو دارم از اون موقعیت استفاده میکنم. اینجوری نیستم که صبح بعدم دی پی اس پلی بدم. ولی مون نایت پلی دادن باش اصلا فان نیست، اصلا فان نیست. یعنی من با مون نایت هم خیلی جای خوبی بردم، حتی اگه مسعودی میدور ببینه الان شاید حتی اینجوری باشه واه چجوری فکر نمی‌کردم مون نایت بذاره دی. یعنی یه موقعیت‌های خیلی اولتش خیلی لذت بخشه. خب کجا لذت بخشه؟ نه اینکه همینطوری میزنه خیاری میمیره، چون جلوتر ویدیو گفتم جایی لذت بخشه که آقا لونا اولت کرد، این اولت کرد، 6 نفر اولت کردن و تو یه اولت میزنی، همه اینا میتونن یه سریاشون میتونن بیان بیرون ولی موندن تو اولت هانسیو میزنه، خورد و خمیر میکنه و گیمو برمیگردونی و عشق میکنی با اولتی که زدی. خیلی اولتش ورق برگردونه. اتفاقا کرکتری یکی سه جا باید با دقت پلی بدی. درسته که از دور از اون کرکتره که مستر ایزی کرکتره، بعد مثلا پلی میدی میبینی تازه اوه چه ظرافتی میخواد این سه جا، چه دقتی میخواد، ایول اوکی آره هنوز ایزی کرکتره ها. ولی مون نایت هم آره یه سه جا میتونی یه پوزیشن خیلی خوب پیدا کنی، آنختو بندازی و حتی it's asking me too much، یعنی زیادی ازم درخواست میکنه یه سر جاها که آقا من دارم یه فایتی میدم، تو هیچ فایتی یه سر جاها یا حالا مخصوصا یه کرکترها نباید پشت تو برگردونی به نمی. مون نایت آن خشم میندازه دقیقاً پشت من و من باید برگردم 180 درجه آنخ مون نایت رو بزنم بعد مثلا به بازی ادامه بدم. یه موقعی که اصلا آنخش رو میخوای بزنی حسابی اذیت، ولی خودت پلی بدی میبینی که اوکی من این آنخش رو مثلا میخوام بندازم چه بد میزنن، چه کجا بزنم آنخمو، بعد اصلا آنخو بزنی به جای اینکه عین خیار فقط آنختو بزنی، چون اکثر پلیرها این کارو میکنن، پلیر رو بزنی. چرا؟ چون دمیج بیشتری میخوره، داری خطر میدی اگه فقط بخوای آنخو بزنی. ولی به شدت الان بافش هم کردن واقعا خیلی چیز شده. اصلا بعضیا که حتی برمیدارن بلدم نیستن، حتی همینم نمیدونن که آقا اگه طرف توی شوای آنخته بازم تارگتو بزنی دمیج بیشتری میدی، فقط همونجور آنخو میزنه و اینجوری که فریوینه دیگه بذار برداری. ولی اصلا حال نمیده. نمور کرکتری هیچ جور باش حال نمیکنم، اینجوری بگم صحبت میکنه حالا اصلا حال نمیکنم، اصلا استایل هیچیشو حال نمیکنم. ولی پروژکتایل خوبیه و راحت میتونه عقب وایسه 3 تا اختاپوس بندازه، 3 تا با تیم اپ ابیلیتی لونا 3 تا اختاپوس بندازه و اینطوری باشه که من تیممو نگه میدارم، من ساپورت ها رو نگه میدارم و دمیج خیلی خوبی هم میده و اون حالتی که مثلا کلا اون پروژکتایلش میره من اوکی هم لذت بخشه و مثلا یه سر جا خیلی لذت میده خوب باهاش بازی کنی. حتی اولت هم که میزنی یه وال میکوبون تو صورتشون و دور بلند میشن همه رو میزنی خوبه. ولی اینکه مثلا از هلا واسم فانتر باشه نه، نهایت از کلاکن دگر شاید فانتر باشه. حتی اینجا میذاره اینجوری هم که بالا مثلا شاید این رو بخوام جابجا کنم، حالی که از نمور فانتره. ولی میدونی سعی میکنم، یه ذره دیر دارم اینو میگم، دارم بعد 50 دقیقه دارم میگم، سعی میکنم زیاد سخت نگیرم تیر لیست ها رو، صرفا یک تصویر کلی باشه. از اون تصویر کلی بیشتر لذت میبرم که آقا اوکی همینقدر واسه من کافیه که مثلا بدونم حدودی الان نظرم اینه 2 ماه دیگه کامل یه چیزی دیگه است با یک معیار دیگه. حالا پنی پارکر پلی دادن باهاش میتونه فان باشه،
خیلی موقعیتی، یعنی یه سری جاها مثلا اینجاست در حدی که مثلا فانه اینجاست، یه سری جا استیر انقدر خوب میتونی باش بس کنی. واقعا اون دقت رو یه سری جا میخواد که من مینامو کجا بندازم، این تورتمو کجا بذارم. چقدر خوب چیز میکنه، چقدر خوب میتونه استان کنه یه سری کاراکترها رو. ساپورتش رو میتونه نجات بده به خاطر اینکه دایو کردن استان 3 تا مین. خب این بر اولتش خوب کاراکترها رو هوا میندازه، راحت میتونه چیز کنه، راحت میتونه یه سری جا همینجوری رو پوینت بمونه اذیت کنه. کیت خیلی خوبی داره کلا. حتی اون اتک های اسلوی هم که میزنه، مثلا وقتی اتک میدی اصلا اسلو میشه کلا موومنت، حتی اون اتک ها رو هم میده، باز اون اتک ها هم کارآمده و خوبه، هرچند به نظر یوزلس میاد. کلا کاراکتر اوکیه، خیلی خوب میتونه میناشو درست جا به کار، به جای اینکه همینجوری الکی بندازه که اگر شلوغی بندازه کاملا هدر میره. یه جاهایی به کاره که تیمش دایو نشه و یه چیز سرطان کنه واسه حریف برای آنتی دایو برای دایو کردن، و مثلا یه جوری باشه که اصلا تو وقتی این کاراکتر رو برمیداری پلیر رو باید به خاطر تو عوض کنه، تیم حریف باید یه چیزی عوض کنه، بگی آقا ما باید یه غلطی بکنیم اینو دیگه، داره دهنمو سرویس میکنه. و من چه مچ هایی که تونستم آقا مثلا چجوری بگم، اگه مثلا یه چیزی قرار سلکت کنم و بگم اوکی الان من توی موقعیتی قرار دارم یکی اینا رو باید سلکت کنم و این بازی برای من میبره، آقا لوکی نبوده، جف نبوده، یا پنی پارکر بود، پنی پارکر برداشتم و اینجوری بودم که کار واسه من در میاد. ولی خب معیار این تیر لیست فام بودن است. سایلاک اولتش اولش خیلی واسه فام بود، مثلا اینجوریام که گنجی، ولی گنجی اولتش عشق می‌کردی اگه با اولت گنجی مثلا 6 نفر 5 نفر می‌زدی. سایلاک اولتش بورینگه، واقعا بورینگه، یه چیزی تو تیم حریف باشه بزنه بمیری بورینگه، چه خودت بزنی بورینگه. جدای از اون فکر من اینو قرار بذارم اینجا ایتیره، خیلی حال میده، خیلی حال میده باش بازی می‌کنی. 2 تا داش داره با هایت، تمام رکون، خیلی حال میده، خیلی حال میده. کلی آپشن داره. من بیشترین کیدی رو با رکون دارم، کیدی هم فکر کنم میانگین حداقل 15 باش تا 20-25 میره. هیلش خیلی خوبه، دمیجش خیلی خوبه، اولتش به نظر میاد چیز خاصی نیست ولی به نظرم تاپ 20 هست حداقل اولتش. خب بازم بستگی داره، بستگی رو شما چجوری بازی نمی‌کنید، ولی دمیج بوست خیلی خوبه میده. یعنی دمیج بوست رو میندازی اینجوری که اوکی الان مخصوصا که یه سری جا خب قضیه واقعا روانشناسیه، وقتی دمیج بوست میندازی انگار تیمت هیل نمیخواد به طرز احمقانه، یا حتی تیم حریف انگار نمیزنی، انگار فشار رو نمیذاره تو اینجوری که حالا این به ایلو فرق میکنه ها، ولی مثلا اینجوریه که تو راحت میتونی هیل ندی و مثلا تانکو بزنی. تانکو ذوب میکنه، یه کاراکتر رو کامل فول اچ پی زنده میکنه، حتی اونم میتونی با دقت بندازی، میتونی تو یک پوزیشنی خودت رو قرار بدی که بگی نه من اینو الکی نمیندازم که هر کی مرد درجا زنده شه، چون من بازیایی و سر این قضیه باختم، یارو هی میمرده، خب چه فایده داره هدر میدی لول من، خب میذاشتم یارو بمیره، اینجوری بودم که فلانی داشتی میمردی، قطعا میتونی حسش کنی، یه 3 ثانیه زودتر به من بگو. یه خودم اصلا حواسم هست، میگم الان نمیتونم هیلش بدم، الان هر کاریش کنم قرار بمیره، الان میندازم، یارو زنده میشده، گیمو برگردوندیم. اولت خوبه، این ریوایو کیتش خیلی خوبه، 2 تا دش خیلی خوب داره، سوپر جامپ داره، رو دیوار دویدنش گاده، یعنی که من کیدی هم باش 20 همینه دیگه، شیفت میزنم تو دیوار میرم تو دیوار 2 ساعت اون بالا این سوسک خودم نگه داشتم هیچ کی نمیبینه، حالا یکی دید میرم جابجا میشم، سوسک موشه دیگه عملا. ولی چرا من مثلا فرنزی دارم سوال میکنم اینقدر اینجوری گفته چی این، من همونجوری میگم خیلی کیت خوبی داره و خیلی میتونی نمیره اذیت کنی، یعنی اینجوری در دیوار راه میری، بر رو دیوار یه لحظه چنگاتو رو دیوار ول میکنی، خودتو هیل میکنی و دوباره میری دیوار دش میکنی و خیلی حرکت میشه باشه، خیلی حال میکنم باش پلی میرم. سیزن SF اصلا فکر کنم باش پلی ندادم، یکی 2 ساعت پلی دادم. سیزن 1 اینجوری بودم که چه جواهری هستی تو، یعنی چه جواهری هستی، و یه ذرم چیز شد، یه ذرم ترند شد توی تیک تاک و اینستا، باعث شد کمتر پلی بدم، نه بخاطر اینکه اینطور بودم که خب دیگه ترند شد من پلی نمیدم، بخاطر اینکه هر مچ داشتم میدیدم، یا مثلا اینجوری بودم که هاکای پلی دادن باهاش ایمپکت فوله ولی فان نیست، خیلی خوب باش میتونم بزنم و کلا میشه زد. تانکو ذوب میکنه، یه سری کاراکترها رو هنوز وان شات میکنه، ولی اینطوری هم که نمیدونم چرا حس هانزو رو بهم نمیده و این من اذیت میکنه سه جا، چون اینجوری هم که من اگه 5 تا کاراکتر بخوام بگم که اصلا بالای 150 ساعت اینا پلی دادم توی اوورواچ، یکیش هانزوه و چجوری نمیتونی اون حس رو بدی، نمیدونم، یعنی قضیه بایسه
اون زمان مثلا کاراکتر دیزاین و اون سینماتیکه و چیزای دیگه تاثیر می‌داشته. نمیدونم اصلا اون اندازه من یعنی اصلا که من اصلا یه سری از بهترین خاطرهایی که توی هیرو شوترها دارم سر هانزوه. یعنی موقعیت رو دقیق یادمه که مثلا کدوم مپ بودم، کجا کیو چطوری زدم، این هد اون یکی هد فلان فلان. هانزو اون حالا رو نمیده به هر دلیلی. اوکی من شراود نیستم، من گولد استاکی هم که تو همه بازی به زور میرسه پلت و پلت استاک میشه. خب ولی اینطوری هم به خاطر این نیستش که بازیم باهاش بده. بابت این قضیه هم کلی کلیپ و اصلا استات برو ترکر داد جی چک کنی چه کاری. نمیدونم با کاراکترم نشون میده یا نه، بعد خودم نگاه کنم. ولی نه، یعنی اینجوری هم که اون فان بودن هانزو رو واسم نداره. اولش داشت، یعنی اینجوری هم که نه فان بودن هانزو نه فان بود، ولی برای اینجوری هم که نه بقیه کاراکترام بیشتر حال میده ولش کنم. اونقدر صرفا یه جایی نیاز باشه برمی‌دارم. آره اونجا که نیاز باشه هنوز برمی‌دارم، اینجوری نیست که پلی ندم باهاش. نیاز باشه برمی‌دارم گیمو برمیگردونم. ولی من صندلی رو رها کردم. اسکارلت ویچ ایتیر مثلا اینجا میتونه باشه. آره اینجا میتونه باشه. فکر کنم بیشترین کاراکتری که تا الان پلی دادم اسکارلت ویچه. یعنی جمعا هم سیزن 0 هم سیزن 1 هنوز من اسکارلت ویچ رو بیشتر از هر کاراکتری پلی دادم. چرا ایتیر؟ اولا که باش بد پلی میدید اصلا حال نمیده. یعنی تو اتفاقا هر چقدر ملت بگن نه این اوتو ایمه فقط ایم میگیری، واقعا اون دمیج خاصی نمیده. یعنی اگه تو اذیتش نمیتونی بکنی که اون اوتو ایم رو نگیره، خب خودت یه جا کار چال میلنگه. کلیک راستشه که بیشتر دمیج رو میده و کلیک چپش مثلا اونو میتونه شارژ کنه. پس اتفاقا خیلی خوب دمیج میده به شرط اینکه خوب ایم بگیره و اینطوری نیستش که این نداشته باشه ای بابا چقدر من بد مردم، اصلا اونقدر دمیج نمیده. ولی اولتش رو وقتی تو پاپ آف میکنی، مخصوصا الان که پلیرها فهمیدن به هزار روش مختلف کانتر میکنن و اصلا نمیبینی، انگار یه چیز کاملا جادویی اسکالش با اوت 6 نفر بزنه بتونی تو پوزیشن بندی و همه چی تو درست در بیاری، خیلی خوبه. ولی کیت خیلی درست حسابی داره. استانه رو که داره، استانش خیلی تیک تاک توریه، خیلی ساعتی. مثلا اینجا که طرف تو استان باشه اینجا که تیک یه لحظه استانه تاک در میاد، تیک دوره استانه. دمیجش که گفتم تو کلیک چپ و 24 نگه داشتی و رنج زیادی هم داره، ولی دمیج اصلی کلیک راسته. خب و خیلی هم خوب اگه بتونی این بگیری هد بزنی اون موقع است که تازه ایت شاینز. ولی اون دو ابیلیتی که میزنه کاملا حالت شبح میشه، شیفتش رو میزنی، اون خیلی به نظرم اونی که فانش میکنه یه سری جاها، به خاطر اینکه تو پوزیشن بندی خیلی حرکت میتونی بده. کاملا خودت ریپوزیشن میتونی بکنی، اونو میتونی بزنی بری اولت کنی، هزار تا حرکت میتونی باش بزنی و پاسیبیلیتی هایی که میذاره سر جای خودش. یه دلیل دیگه هم که فانه و من از هر فاکتور هر کاراکتر رو نگفتم چون ویدیو تیر لیست کلا طول میکشه و نمیخوام، ولی اسکالت میشه این قضیه سنگینی میکنه که باعث میشه نیاز داشته باشم اینو بگم، اینه که کاراکتر دیزاین. من اسکالت بیشو یک بارم دوست نداشتم تو زندگیم، کامیکاشو نخوندم، اصلا آدم کامیک خونی نیستم و کامیکای محدودی خوندم که از همون محدودها، چون محدود خوندم خب دوست دارم دیگه، اون محدودهایی که خوندم رو حداقل دوست داشتم و اصلا اینجوریام که چقدر کامیک خوبی. ولی اسکالت بیش هیچی نخوندم، صرفا ام سی یو واچر سریالش هم دیدم و بازم خوشم نیومد و اصلا حال نکردم. ولی البته اینو بگم توی بازی وقتی من بازی استارت زدم تایمی بود که برقا خیلی داشت میرفت، هنوزم همینه. برقا که میره تا آخر شب نتا افتضاحه، حتی اگه قرار باشه روی ریتم ثابتی هر روز برقا بره عملا غیر قابل استفاده است. غیر قابل استفاده، کار روزمره و من نمیتونم بکنم بعد بسته رانسل بخرم، اینقدر بده، دقیقاً همینقدر بده. به خاطر همین اولش صفحه می‌خواستم پلی بدم، اینجوری که بچه‌ها هستن رفیقا هستن یه گیم آنلاین هست که بزنیم دیگه. کاراکترهای ایملس کلا برام داشتم، یعنی کلا مثلا 10 تا کاراکتر اولم اینجوری بودم که هر چیزی که ایم نمیخواد، پوزیشن نمیخواد، مثلا چه بدونم من بتونم یه ذره بازی فعلا اون گریپش بیاد دستم. ولی با این حال بازم اون کاراکترها رفتن کنار، اینترنت من فیکس شد، اسکالت کم بازی میکنم، کمتر بازی میکنم، ولی بازم اسکالت رو دوست دارم چون اینجوری بودم که ولی من کاراکتر دیزاین دیدم اینجوریام که چقدر خوبه، وایس خوبه، کاراکتر دیزاین خوبه، از شکل صحبت کردن تا هر چیزیش بگیری من دوست دارم، نمیدونم خیلی دوست داشتنیه. بعد حال میکنم. اسپایدرمن استیر 100 جزو اون کاراکترهایی نیستش که زیاد پلیش داده باشم، حتی اصلا جزو 15 تا آپشن اولم نیست، ولی معیارم فان بودنه.
من اسپایدرمن مارول رایوالز و بازی های اسپایدرمن قدیمی یه سری جا بهم ثابت کردن که اوکی، اون چیزی که من از یک بازی اسپایدرمن میخوام تا واسم لذت بخش کنه قضیه رو آپشن کمه. تو به من اجازه بده های اسکیل باشه اون موبیلیتی و اون حرکتی که کرکتر میتونه بکنه. یعنی اسپایدری خوب تو تیم حریف باشه، تو تازه میفهمی که وای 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 your uncle deserved it. از اون طرف خودت اسپایدی خوب باشی، انیمیشن کنسلا، کمبو، تیماپش با ونوم، چند تا تو انیمیشن کنسل داری، چند هزار تا چیز زهر مار داری، چقدر با دقت و با ظرافت و خوب و فرض کن شما میخوای بری رو حریف، اینطوریه که من میخوام برم رو حریف یه لحظه باید یه دیوار رو نگاه کنم، چه پشتم باشه چه بالا، پایین نه دیوار رو نگاه کنم، تار بزنم اونو کنسل کنم که بتونم یه دونه یعنی هر کسی اسپایدی خوب پلی میده you got my respect. خوب، خیلی خوب، گرند مستر، از اون چیزایی که عشق میکنی پلی میدی، یعنی پرفکت ترین کرکتر مارول رایوالز انگار. خب خیلی ها هستن که من میدیدم مثلا تو یوتیوب گیمر نبودن، طرف اینجوری که من عاشق اسپایدرمنم اومدم توی این بازی، پس باید ثابت کنم که میتونم اسپایدرمن پلیر خوبی باشم. همون مرضی که منم مثلا جا با یه سری گیم‌های دیگه با یه سری کاراکترهای دیگه داشتم که من باید ثابت کنم من پلیر خوبیم، ربطی به کرکتر نداره و هر کی اسپایدی پلی میده بد نیست و تو لذت میبری باش پلی میدی. اینجوری که چه ظرافتی، چه دقتی، چقدر به نظر میاد که به نظر واقعا کیتش آپشن کمی نداره، ولی با اون چیزای کم چقدر پاسیبیلیتی داره. و یه کرکتر اومدن توی بازی هیرو شوتر گذاشتن از 10 تا بازی اسپایدرمن فانتره. خب من چی بگم؟ اگه این استیر نیست چیه؟ اسکورگل از نظر فان بودن باز استیره. یک سری جا خسته کننده است، ما راجع به این گیم ها صحبت نمی کنیم، ما این گیم ها داریم حذف میکنیم. گیم های خوب، حریف خوب، رقیب خوب، تیم خودمون اوکیه، یا حتی من دارم سعی میکنم شرایطی رو در نظر بگیرم که تیم ما یه لول از مثلا تیم حریف پایین تره و سطح رنکی مد نظرم دیگه من پلت دیگه مثلا بیشتر از اون ندیدم و نتونستم و احتمالا نتونم. رفیق دایموند دارم، دایموند یک تهشه، باهاش چند باری پلی دادم ولی اینجوری هم که یه سه مثلا حس نمی‌کنم انقدر یه بازی تمیز پیش میره که خیلی کم پیش اومده مثلا فشار خیلی روم باشه و اونجا حس کنم که چقدر اینجا من میتونستم بازی رو برگردونم. حتی مثلا اگه پلیر قضیه نیستم یه ابیلیتی داشتم که میتونستم بازی رو برگردونم. یکی از دلایلی که اسکوگل رو دوست دارم جدای از کاراکتریزیشنش یا هر چی دوست دارید فکر کنید فانتزی سایز میکنه، بذار با فانتزی هاش بازی کنه دیگه. نه ما واقعا باش خوب پلی میدم و مثلا اسکویلگری یه سری جاها اون چیز آخرمه قشنگ اینجوری که پلی میدم 10 تا لوز تو روز دادم و اینجوریم که بذار اسکویلگری رو بکشم بیرون. کاراکتریزیشنش هیچی، یه سری جاها کرینج وایس لایناش و ایناش اینا، ولی اینجوری هم که کاراکتر مدل کلا همه اینا به نسبت چیزی که تو کامیک دیدم و یه سری جاها خود وحشته خیلی خوبه، دوست داشتنیه. وایبر رو هستم همه اینا به کنار. من توی اوورواچ جان کرات خیلی دوست داشتم یاد بگیرم. جان کرات پلیرها رو نگاه میکردم لذت میبردم از اینکه کاملا طرف توی دنیای دیگه است و یه شکل دیگه داره بازی و چیز میکنه، ولی اینطوری بودم که وقتی 10 تا کاراکتر دیگه هست چرا جان کرات نمیتونستم باش کنار بیام. بازی میکردم لذت هم میبردم، واقعا کاراکتر خیلی فانی بود جان کرات، ولی اینجوری هم که نه اسکویلگر اینجا این چیزا رو واسم نداره. یعنی نمیدونم اون اسکیل کرور رو نداره، بگیم اسکیل اکسپرشن، چون به نظرم اون اسکیل اکسپرشن رو داره. تو با تیم اپ کنی با اسپایدی 3 تا استان داری، بعد همون ابیلیتی ریستی که داری میتونی تصمیم بگیری استان کنم جامپ بزنم چطوری خودم رو پوزیشن کنم. اون لحظه‌ای که مثلا دارم میپرم رو هوا های گرند رو میگیرم، معمولا تو بازی شوتر کسی که پریده رو هوا ببین ایزی ترین تارگتیه که تو میتونی مثلا ایم بگیری بزنی. چطور حالا که پریدم هوا و خودم دارم اکسپوز میکنم مثلا چیز کنم تو چه زاویه هایی بزنم که اصلا من توی این مسیری که هستم حریف اصلا نمیبینم. خب حریف اصلا نمیبینم.
ولی به این دیوار بزنم که باونس کنه اینور، یا اگر به اون گوشه دیوار بزنم به جای اینکه چپک اینوری باونس کنه اینوری باونس کنه، پس بذار اون یکی دیوار بزنم. خیلی چیز احمقانه ایه. و من اینجوری هم که هر چقدر ویدیو جانکرد میدیدم مثل اینکه کافی نبوده و باید بیشتر پلی میدادم، چون من جانکرد خیلی کم بازی کردم و فضای اون جای خالیه رو اسکرولگر کاملا داره برای من پر میکنه. پلی دادن باشه فانه، اولتش خیلی بامزه است، خیلی فانه و حال میده با اولتش میکشی. نمیدونم حالا کسی پلی میده میگیره چی میگم یا نه، ولی با اولت اسکرولگر مثلا 3-4 نفر میکشی خیلی حال میده، خیلی عجیب و غریب حال میده. مثلا اولت جانکرد خب اصلا یه چیز آویسیه دیگه، یه لاستیک بمب، تو اینو زدی نظری قراره بتره که تمام شه و خیلی هم راحت میشد زدش. سر همین میتونستی خوب مثلا عملا دوربین میرفت لاستیک. ویدیو میذارم سعی میکنم ویدیو بذارم نشون بدم، ولی محض احتیاج که تنبلی کردم ویدیو نذاشتم توضیح میدم. برای همین خود تبدیل به اون لاستیک میشه، لاستیک کنترل می‌کنی میشه سمت کرگر، یه دکتر می‌ذاری لاستیک میترکی. این اینجوری نیست، اینجوری که اسکوئرز گو سنجابا رو میفرستی به یک کوست آنچارتد 4 و یا اینی که 3 نفر واسه خودشون کشتن. خیلی هم راحت میشه اولتش رو کانتر کرد و خیلی راحت تیم حریف میتونه بزنه، ولی بعضی موقع دقت نمیکنن. وابسته به ایلو خیلی با دقت‌تر و با ظرافت‌تر با این کاراکتر میشه پلی بدی، مخصوصا که کانترت کنن بد اذیت میشی و حالا اونجاست که ایم تازه خودش نشون میده. تو اینجوری که من مثلا بگیم هنوز تو با اسپایدی هم هستی، 3 تا استانم داری، پلیر اومده تو صورت میس بدی تمومه، یه لحظه میس بدی تو نیم ثانیه تو میمیری و کلا خیلی خوب میشه باهاش چیز کرد. یعنی به نظر من اون اسکیل کرور رو داره، اینطور نیستش که بردارید و بگی بره این دده من وای میستم عقب فقط کلیک راست میکنم فقط کلیک چپ میکنم. نه، اون اسکیل کرور رو داره و تو کاملا بازی رو به یه شکل دیگه‌ای بهش نگاه میکنی و اینطوری که اوکی نه اوکی. و حتی اینو به دوستان میگم، یه موقعی میگم که اوکی میخوای بفهمی مثلا کانسپت پرشر چیه اسکرولگر بردار، خب اینو بستگی به اون کسی که باهاش صحبت میکنم داره و اینکه چقدر تجربه داره با هیرو شوتر. ولی میگم آقا اسکرولگر بردار فقط وسطشون رو بزن، میبینی چقدر بازی راحت تره، چون داری فشار روشون میذاری. اصلا مهم نیستش که تو داری چیز میکنی، داری کسی رو اسپسیفیکلی تارگت میکنی یا نه، خب داری مجبور میکنی هیلرشون رو هیل بده، تانکشون رو داری مجبور میکنی بادی بلاک کنی یا شیلد بگیره و داری اون فشاره رو میذاری، داری اون پرشره رو میذاری. حالا چه بهتر که تارگت اسپسیفیک بازی کنی و خیلی کاراکتر چیزیه که میشه با درست باش بازی کرد. یه سری از جانکرد پلیرهایی که قبلا دنبال میکردم من پیدا کردم دوباره و دیدم دقیقاً اسکرولگر بازی میکنن، بازیشون رو نگاه میکردم حال میکردم، چون که چقدر تو به موقع بازی میکنی، چقدر جامپتو خوب میزنی، مثلا چجوری این زاویه رو پیدا کردی، چجوری بزنه رسیده که سکو ببینم اگر مثلا میره پشت اونجا یارو قایم میشه من هیچ جا نمیتونم بزنم، بالا رو میزنم، تو اینجوری این زاویه رو میزنی. خیلی فانه. استار لورد اندازه تریسر برای من فان نیست، مثلا یا ته ایه یا مثلا آخر بیه. مثلا خود اولت سولجر 76 هم در نظر بگیریم باز بورید یا آنس بود مثلا جاد اینا اولت استار لورد هم چیزی که خیلی باهاش حال میده موبیلیتی است. من میگم منم موبیلیتی دوست دارم، شاید بیشتر حس میکنم مثلا بیشتر یاد بگیرمش میاد اینجا یا حتی میاد اینجا، صرفا نیاز دارم بیشتر باش وقت بگذرونم، بیشتر یادش بگیرم. یه ذره الان توش خیلی گاوام، اینجوری هم که مایندستش رو دقیق پیدا نمی‌کنم، پلیراش میبینم هم نمیتونم همونو ماچ کنم، انقدر اونا رو کپی کنم تا اون اورجینالیتی خودم رو توش پیدا کنم. چی نداره این آدم، چی نداره. بعد از زاویه‌های مختلف خودتو میتونی بندازی، مثلا از بالا خودتو بندازی رو ساپورتی که هر تیری که میزنی همش هد باشه. کاراکتریه که یک سری جا باز دوباره سیچویشنال برداشتم و باعث شده ببریم، چون خب مثلا خیلی اوپیه ولی نتونستم کانفیدنس توری برش دارم، یعنی مثلا از اعتماد به نفس اینکه اینو بردارم من بازی جمع میکنم، چون نیاز بوده برداشتم. نمیتونم هنوز اون اعتماد به نفس رو ندارم. اون اعتماد به نفس رو با آیرون فیس حتی بیشتر دارم، با پانیشر بیشتر دارم، با مون نایت بیشتر دارم، با هاک های اینجوریام که من 100 هاک های برمی‌دارم بازی رو جمع میکنم، ولی با استار لورد شاید نتونم. ولی آره حس میکنم از اون کارگره که بشینم یاد بگیرم خیلی لذت ببرم، بخاطر اینکه حال میده، خیلی لعنتی حال میده. یعنی همونقدر که تریسر یه سری جا من گیج میکرد، تریسر هم کم پلی نمیدادم ولی یه سری جا گیجم کرد، چون برمیگشتم عقب سه اینجوریام که خب کجام این تو شیفت میزنی دوباره داش میتونی چی میزنی، اصلا جابجا شدن باهاش انگار داری شواف میکنی. خب
انگار داری دیویل میکرای بازی میکنی و این حس کنم کاملا با اون کاراکتریزیشنش هم بخوره، چون گاردین آف گالاکسی رو ندیدم و راجع به سالوت هیچی نمیدونم، خیلی کم میدونم در حد اونجرز و اینا، ولی لایک استورم اصلا نیستم، اصلا حال نمیده، اصلا حال نمیده بهش. اولتش حال نمیده، 6 نفرم با اولتش بکشی حال نمیده، کم پلی ندادم، کم به خاطرش نبردیم، دوستم استورم پلی میده و اینطوری هم که نه، خودم پلی میدم اینجوری هم که نه، حتی از مون نایت هم کمتر حال میده و نیستم. تور عشق آهنگ میذاری فور والهالا، خیلی خوبه، خیلی خوبه، یعنی اصلا عالی در اومده. خب بحث حال دادن است دیگه. اولتش اصلا کاری ندارم، اوپی نیست، وان شات میکنه بعد از اینکه کوبید زمین. شما این اصلا چرخوندن چکوشه به اندازه خودش دماغم ریل میکنه. چرخوندن چکوش به اندازه خودش کافیه. خب اینجوری که همین فانه. دش میتونی بزنی به سمت جلو، به سمت هوا، یعنی تو اذیت میتونی بکنی، یعنی میری تو وسط یه لحظه میری هوا، ایم همه میره هوا، تیم دماور داره میزنه، تو چیز میکنی، برمیگردی سپورت نجات میدی، اگه بوخوری به طرف اصلا چقدر تو خوبی، چکشتو پرت میکنی میزنه، خودت وقتی چکشت پر میشه با دستات برق میذاری، دمیج وحشتناک، واقعا عالی، واقعا عالیه. فقط یه چیزی رو بگم، من خیلی سعی میکنم به بقیه گیر بدم سر این چیزا که مثلا این بی مونایت از پانیشر بهتره، چون پانیشر تهه، خب پس بدتره. منتها یه سری جا خودم هم دقت نکردم، یعنی اینجوری هم که خب تور از اسپیدر واسه من فانتره، از اسپایدرمن فانتره، از لوکی فانتره، از جف هم فانتره، ولی خب چرا دارم میذارم تهش، حواسم نیست، پس بازم میگم اونقدر دقت نکن. ونوم هم عالیه، استیر خیلی دوست دارم، خیلی حال میده. فقط تو خب هم اسپایدی هم ونوم خیلی کار میشه با تاراش کرد، ولی به شکل‌های مختلفی. مثلا خب بلک پنتر صرفا دشش اینطوری نیستش که آقا تو یه چیزی رو به اسم فلور دش، خب اینجوریه که تو دش که می‌کنی به جای اینکه جلو رو نگاه کنی، پایین رو نگاه کن و مسافت کمتری رو طی می‌کنی که این اجازه رو بهت میده با انیمیشن کنسل یا چیزای دیگه، به خاطر مسافتی که طی کردی بتونی اوتو اتک هم بزنی به حریف. حالا بس که چقدر با دقت و ظرافت خوب بازی کنی. ونوم هم یه سری جاها انگار به طرز احمقانه اون ظرافت داره که مثلا هم ونوم هم اسپایدی کلا اون سیستم سوینگش رو کلا میخوام بگم، ولی خب چون من ونوم بیشتر بازی کردم خیلی هم حال میده. اولتش خیلی خوبه، یعنی میزنی به نسبت هیلی که حریف داره همونقدر بونس هلف میگیری. ایش از اونایی که میس میدی کاملا تقصیر خودته، ولی به موقعی که میزنی اون شیلد رو میگیری، اون سویت شیلد و دایوره، ولی میتونه آنتی دایور باشه. کلا یک کارکتر مثل ونوم یه چیزی که پلیراش مثلا حواسشون نیست اینه که آقا من دایو میتونم بکنم، خب ولی اگر یه موقعیتی هستش که مثلا فرض کن 2 تا ونوم هست، من میرم ساپورت اونا رو میزنم، اونم میان ساپورت منو میزنن، خب چی شد؟ چی؟ تو یه حرکتی که میتونی بزنی بگی اوکی ونوم اومد رو ساپورت ما، من میام ونومو میزنم، این برگشت من باهاش میرم ساپورتاشو میزنم، مثلا کنار خود ساپورتاشو میزنم بعد برمیگردم. حالا این خیلی موقعیتیه، خیلی میتونه این چیزا تغییر پیدا کنه، ولی پلی دادن باهاش خیلی لذت بخشه، خیلی حال میده و یک ونوم خوب بود. من با ونوم کم پلی ندارم و اینطوری هم که واقعا آقا ایول چی درست کردید، خیلی حال میده. چیزی تو کیتش نیستش که مثلا باش حال نکنم، هم این میچسبونه خودش رو بقیه کند میکنه، تیم ابیلیتیش بونس هلف فقط میگیره، ولی خب اولتش همه چیش اوکیه. باکی یه ذره واسه من استرسیه، یعنی من خب یه تایم خیلی زیادی که اصلا شوتر پلی نمیدادم، بعد که شوتر برگشتم کلا هر اصلا تیری که میزدم بذار استرس داشت. ولی باکی یه سری جای اینجوری هم که میدونم چقدر میتونم قوی باشم و اینکه میدونم چه قدرتی تو دستمه، انگار به استرس میده. مثلا جا بد میزنم ولی اکورسی تیم فکر کنم باش همیشه میانگین 54 تا 60% و خیلی حال میده، خیلی حال میده. یعنی شوت کاراکتر میلیه بیشتر، با اینکه آره از دور میتونه بزنه، پروژکتایل ولی میلیه، خیلی خوب میتونی تیمتو نگه داری. هر کدوم از تیمتو تارگت کردن تو میکشی سمت خودت، چند نفر با هم میتونه بکشه. اولتش again عالیه و از نظر فام بودن دیگه یا تاپ ایتیره یا مثلا استیر، ولی فعلا ترجیح میدم مثلا اینجوری باشم که آقا اینجاها مثلا لوگان استیر برای من عشق میکنم، خیلی عشق میکنم. تارگت اسپسیفیکه، هدفش مشخصه، برو تانک بزن و از فرالیپش گرفته تا دشش گرفته تا حتی
اون 5 ثانیه شیلدی که میگیره و هیچی نیست، یه دکمه میزنی 5 ثانیه شیلد میگیری، دمیج کمتر میخوری، تا اولتش، تا اون پسیوش واسه ریج پر کردنش باورم نمیشد انقدر حال بده. یعنی اصلا باورم نمیشد انقدر حال بده و عشق میکنم باشه. خیلی پلی دادن باشه، لذت بخشه. حتی تو اون لول لذت بخشه که وقتی فرالپتو میس میدی حس مزخرف میده، خیلی حس مزخرف میده. یعنی چی که ولی میزنی اینجوری که آو خیلی حال میده باش پلی میدم و هر موقع پلی میدم اینطوری هم که من قرار با تو فان داشته باشم و میدونم با تو میتونم گیمو برگردونم. تو میری تانکو برمی‌داری میری بغل تیم خودت، تیمت داره کمک میکنه تانکو بزنی، ریجت رو پر میکنی، همون تانکر اگه هنوز نکشی یا اصلا رو هوایی کلیک راست تو صورت تانک داش زدی 60% ریجر یا مثلا قبل پر کردی 100 رو هوا اولت پرت میکنی تو تیمشون، اصلا وای خیلی خوب، من خیلی عشق میکنم. مثل فانتاستیک چجوری بگم، از نظر حال نمیکنم باش پلی بدم ولی کردر گوفی فانی خب، یعنی جلوم باشه اینجوری هم که آه مای گاد گوفی مادرفاکر آقا علی از این که مثلا خوش کش میره اینجوری وای میسته و هیچ اتفاقی نمیفته، تا اینکه خودشو هی میکونه به این اون با اولتش وایس لایناش همه چی واقعا یه اسکریتر استیره، کلن کرگر فانی خب، ولی خیلی کم باهاش پلی دادم و این باعث میشه که کرگر فانی برام نباشه فعلا. و میرسیم به آخرین گزینه، سوزان ترنم از جلد 19 در از فلان بسیار کم باش پلی دادم، خیلی کم باش پلی دادم، فکر کنم مثلا به 1 ساعت نرسیده. یعنی این واقعا آنفیر یه سری کاراکتر رو تو این تیلیست گذاشتن آنفیر به نسبت پلی تایمی که باشون دارم. حتی مثلا خود استورم هم 1 ساعت اینا پلی دادم تو هر 2 سیزن، تو 251 ساعت پلی تایم، یکی 2 ساعت پلی دادم. ولی خب اینجوری هم فان نیست دیگه، چیکار کنم؟ یعنی حتی باش برداری 40 تا کیل هم بگیری، تیم حریف خیلی خوبم باشه و گیمو بتونی برگردونی باهاش، نوپ نیستم. خیلی سپورت خوبیه، کیت خیلی خوبی داره، دابل جامپی داره که اینستنتلی اینویز میشه، یک چیزی داره که میتونه تیم حریفو به سمت خودش بکشونه 5 متر 10 متر پرت کنه اگه اشتباه نکنم، یا برعکس بین 5 و 10 متراژی جفتش یکی نیست. یه دمیجی داره که دمیج اوورتایم، یه چیزی میندازه دمیج اوورتایم، نمیدونم استرام میکنه یا نه مطمئن نیستم. اولت خوبی هم داره، خیلی کیت خوبی داره، یعنی واقعا کیت خیلی خوبی داره و به عنوان یک ساپورت مین یعنی یه سری جا توی اصلا آرزوت همچین کردی داشته باشی، اینجوری که چرا؟ چون تو میتونی بگی من اینو برمی‌دارم تو یک پوزیشنی خودم رو قرار میدم که فقط دایور منو بتونه بزن، اصلا میخوام که دایور بیارن، خب شطرنج یا دایور بیارن بعد من کانترش میکنم، طرفو اذیت میکنم و آره واسه پلی دادن فانه. از مانتیس شاید کمتر، هلا رو شاید مثلا بخوام جابجا کنم، هالک شاید الان بخوام جابجا کنم، ولی خب تو بیه، مهم اینه که تو بیه و حس میکنم که مثلا اگه بیشتر باش پلی بدم خیلی راحت تو ای باشه، بخاطر اینکه خیلی کار میشه باش کرد، خیلی خوب هیل میده، خیلی خوب دمیج میده، اولتش خیلی خوبه. نخوام از اون طرف اولتش خیلی میتونه اذیت کنه، بخاطر اینکه تو به محض اینکه بزنی همه اون لول‌ها رو میزنن اون تو، ولی خب تو راحت چون نمیبینن تیم حواسش باشه میتونه چیز کنه. داو خیلی کاراکتر واقعا درستابیه، کیتش خیلی به عنوان ساپورت خوبه، خیلی به عنوان ساپورت خوبه و همین. این از تیر لیست سیزن 1 قبل از اینکه این دوتا کاراکتر بیان در تاریخ 22/1/2025 از من بعد از 251 ساعت پلی دادن و خودم رو سرویس کردن، حتی یک سری جا به صورت تاکسیک، یعنی مثلا 7-8 روز حتی توی اون اینجوری بودم که من خیلی وقته، من 2-3 ساله اصلا نمیگم گیم آنلاین بر من تاکسیکه، اصلا اینجوری هم که من کاملا چیلم ولی یه 7-8 روز من کاملا توی یه لوپ انداخته بودم، چون اینجوری بودم که صبح تا شبمون داره میگیره و استاک شدم. از اون طرف یه جا فان نبود، درگیری سری چیزهای مختلفش هستن، انیمیشن باشه، آن اپتیمایزیشن بودنش باشه، چیزهای مختلفش راجع به خیلی چیزای بازی میشه صحبت کرد و امیدوارم که بتونم این صحبت‌ها رو هم بکنم. ولی آره واسه تیر لیست بسه. نظر شما چیه؟ شما اگر 5 تا کاراکتر خیلی محبوبتون رو بخواید بگید
با معیارهای خودتون یا همون صرفا معیار فان بودن و اینکه چرا براتون فانه به هم بگید. اگه دوست داشتید منم راجع به یک کرکتر بیشتر صحبت کنم یا به شکل‌های مختلفی کانتنت بیشتری باشه، حتی مثلا آموزش، من نه، چون ترجیح میدم برید یه گرندمستر، یه وان اباو آلی، وان بلو آلی چیزی رو ببینید. چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. من خودم حال کردم، یعنی من برای من لذت بخشه. همیشه گفتم تیلیس و چیزای اینجوری لذت بخشه. نهایت چیزی که اذیتم می‌کرد بود که پشت سر هم داشتم حرف می‌زدم و این نور دیگه خستم کرده. امروز هم ویدیو دیگه ای رکورد کردم، همین که آره با الان میخوام، نه وقت نمیشه، می‌خواستم برم باز چیز دیگه ای رکورد کنم، ولی آره 20000 بار فکر کنم گفتم، ولی بازم اشکالی نداره. دمتون گرم و شب روزگار خوش.